بهتون قول میدم که این اپیزود یکی از هیجان انگیزترین و عجیب غریب ترین اپیزودهاییه که تو این مجموعه تقدیمتون میکنم. چرا؟ به خاطر اینکه درسته که به بهانه خوانش اسطوره آفرینش در اساطیر سومر میریم سراغ چند تا از الواحی که به دست ما رسیده و کیف میکنیم با خوندن داستان و اون فرمی که در پردازش ماجرا وجود داره، اما در کنارش یک عالمه اطلاعات جامعه شناسی، مردم شناسی، بروکراسی، مارکسیسم، حتی میتونیم از دل این ماجرا در بیاریم. سلام، خیلی خوش اومدین به دنیای فرم و محتوا. من بردیاپور بهرامی هستم و این یک اپیزود دیگه از محفل ققنوسه که تقدیم حضورتون میشه. پلیلیستی که درباره اسطوره و تاریخ ادیان صحبت میکنه. مبحث آفرینش انسان در اساطیر سومر یکی از جذابترین و در این حال پیچیده ترین بخش اسطوره‌شناسی میان رودانه. یکی از دلایلش جدای از خود داستانهاش و نوع فکری که پشت این اساطیر هست، یکی از چیزایی که عجیب و پیچیدش میکنه اینه که برخلاف ادیان ابراهیمی که خب میدونیم در واقع رفرنسشون توی محتوا اساطیر سومرن، برخلاف اون ادیان که اونجا معمولاً یک روایت خطی و مشخصی مثل آدم و حوا وجود داره، در سومر ما با چند سنت مختلف روبرو هستیم، بسته به این که توی کدوم شهر در واقع داریم راجع به آفرینش انسان صحبت میکنیم، نیپور یا ارید مثلا. برای ردگیری آفرینش انسان توی الواحی که هست و اینها جستجوهایی که کردم، اصلی ترین هاش این 3 تا لوحیه که میخوام امروز بخونم، 2 تاش رو و یکیشو حالا قبلا هم راجبش صحبت کردیم و یه مروریش میکنم فقط. اولین روایتی که از این داستان آفرینش انسان میخوام تقدیمتون بکنم، روایت شهر نیپور هست که در اون روایت و در اون اسطوره انسان مثل گیاه میروید و در واقع انسان ادامه اساطیر کشاورزیه. این روایت متعلق به خدای انلیل که خدای باده و پادشاه خدایانه و در این دیدگاه انسان ساخته نمیشه، مثل بذر از زمین در میاد. کجا میتونیم پیداش بکنیم؟ در سرود کجبیل، Song of Ho. و اونجا داستان اینه که انلیل بعد از جدایی آسمان و زمین که در اسطوره پیدایش راجبش مفصل صحبت کردیم، میخواد زمین بارور و مفید باشه و یک ابزار مقدسی به نام کجبیل که حالا شکلش رو میبینید جلوتر، به نام کجبیل میسازه که حالا با مزه است. این کجبیل توی واژه سومری بهش میگن آل یا ال. خب و یه کار شاعرانه خیلی جالبی که اتفاق میفته توی نسخه انگلیسیش بود. من کلمه ها رو اینجا براتون نگه داشتم که اگر تصویری هم دنبال میکنید ببینیدش. و یه حالت انگار بازی با واژگان هم میکنه، یعنی چون که این سرود کجبیله، اول از همه خودش که خیلی جالبه که اینا در اساطیرشون با اون همه سختی که این ثبت کردن لوحا و اینا داشته، برای یک کجبیل، برای یکی از ابزارهاشون سرود دارن و یک الواح مفصلی رو بهش اختصاص دادن و یک سرود خیلی مهمی رو. و بعد جایگاهی که جالبه که این ابزار داره، حالا توی داستان میبینیمش که چجوری این کجبیل برای اینا عزیز و ارزشمنده. و آره، برای همین توی مثلا کلمه هایی هم که توی اون لوح به کار برده، کلمه ها، افعال و در واقع میگم به صورت کلی کلمه ها واژگانی رو استفاده داره میکنه که مثلا با ال شروع میشن. این ال توش زیاده و این یه واژارایی انگار در زبان سومری داره اتفاق میفته که خیلی بامزه بود. یعنی اون چی میگن، اون شمه شاعری و اون ذائقه شاعریشون رو دارن نشون میدن. و بعد این کجبیل داستانش اینه که حالا داستان به جزئیات میخونیم،
یه جایی در شهر نیپور، اونجا زمین رو باش میکنه انلیل و از اونجا انسان رشد میکنه میاد بالا و اونجا بهش میگه، یعنی اسم اون محل توی ادبیات سومری اوزوموا هست که این اوزوموا معنیش میشه جایی که گوشت رویید. خب حالا با هم متن رو بخونیم اول که جالبه. نه تنها سرور جهان را در شکل درستش پدیدار ساخت، سروری که هرگز سرنوشت‌هایی را که تعیین می‌کند تغییر نمی‌دهد، انلیل که تخمه انسانی سرزمین را از زمین برون خواهد آورد و نه تنها او شتافت تا آسمان را از زمین جدا کند و شتافت تا زمین را از آسمان جدا کند، بلکه برای آن که ممکن سازد تا انسانها در آنجا که گوشت برون آمد، یعنی هم اوزوموا، تا انسانها در آنجا که گوشت برون آمد یا آنجا که گوشت رویید، حالا توی بعضی نسخه ها برویند، او نخستین محور جهان را در دورانکی برافراشت. البته این چیز نیست، این عکس همون تیشه خودمونه، ولی کجبیل حالا در ادامه باز میبینید کجبیل این شکلی نیست. دیگه تو عکس اینجوری افتاد دیگه، خواستم برسم به ضبط راستش دیگه باز چیز نکردم دیگه، گیر ندادم بهش. او این کار را با یاری کجبیل انجام داد و بدین سان روشنایی روز برون زد. با توزیع سهم‌های وظیفه روزانه را برقرار کرد. وظیفه رو میگه، مزدشون هم تعیین میکنه برای همه چی. انلیل داره این کار میکنه دیگه، یعنی میخواد، داره چیکار میکنه؟ داره یه انگاری که مثلا تصور کنید که یه مزرعه‌ای رو داره میچینه و داره تقسیم وظایف میکنه و مزدشون هم تعیین میکنه. و برای کجبیل و سبد حمل بار حتی دستمزد تعیین شد. آنگاه انلیل کجبیلش را ستود. یعنی خدا کجبیلش رو، انلیل داره کجبیل رو می ستاید. کجبیلش که از طلا ساخته شده بود، که بالایش با سنگ لاجورد مرصع بود. کجبیلش که تیغش با طنابی بسته شده بود، که با نقره و طلا آراسته بود. این دیگه ابزار ارزشمند رو نقره کوب میکنن، طلا کوب میکنن. اصلا انگاری که همین الانه مثلا خودکارای مثلا خیلی لوکس و اینا مثلا هست، کسی باش می نویسه، مثلا خودکارای گرون قیمت، نمیدونم ابزار، همین این لاکچری بازیه قشنگ اونجا داریم میبینیمش. کجبیلش که لبه نوکش گاواهنی از سنگ لاجورد بود، که تیغش همچون دژکوبی بود ایستاده در برابر دیواری بزرگ. سرور کجبیل را ارزیابی کرد، سرنوشت آیندهش را تعیین نمود و تاج مقدسی بر سرش نهاد. ابزار مقدسه. این که حالا اونجا به شوخی گفتم مارکسیسم توی مقدمه، اینجا داریم میبینیم که ابزار، اول از همه، اول نکته که تا اینجا دستمون اومده در نظام فکری اون دوره، ابزار و کار بر انسان مقدمه. اینجا در آنجا که گوشت برون آمد، او همین کجبیل را به کار گرفت. او واداشت تا نخستین مدل بشریت را در قالب آجر بگذارد. اینجا تو این تصویره میبینیم کجبیل این شکلیه. سرزمینش آغاز کرد به شکستن خاک به سوی انلیل. او با نظر لطف به مردمان سرسیاهش نگریست. مردمان سرسیاه رو یادتون میاد قبلا گفتیم یه اصطلاح ادبیاتی در سومر به مردم عادی، به آحاد مردم، به اقشار مردم به صورت عمومی اطلاق میشه. اکنون خدایان آنونا به سوی او پیش آمدند و در برابرش کرنش کردند. خدایان آنونا هم یادتون میاد که خدایان آنونای آنوناکی، اینها خدایانی هستند که در رده بالا هستند و ناظرن و طبقه در واقع بورژوان. در برابرش کرنش کردن، در برابر چیز دیگه کجبیل. و بعد میبینین دیگه اینجا من دیگه هی نمیخونم از روش و اینا که، ولی شما دقت بکنید تو پرانتز تمام کلمه هایی که این آل توش هست اووردم توی متن که چقدر، ببینید چقدر تعدادش زیاده و این چه سرودیه که
میگم واژه‌آرایی داره توش اتفاق میفته. آنان انلیل را با نیایش آرام کردند، زیرا میخواستند مردمان سرسیاه را از او درخواست کنند. اول می‌بینید انگار قشنگ شیوه درخواست از خدای اصلی رو هم دارن در واقع میخوان، که من البته توی خط قبلی به اشتباه گفتم خدایان آنونا میان انلیل رو کرنش میکنن، یه لحظه قاطی کردم که دارن میان آل رو کرنش میکنن. نه، میان اینجا داستان جاییه که خدایان آنونا میان پیش، در واقع داستان اینجوریه، خدایان آنونا میان پیش انلیل و اول خیلی عزت و احترام میذارن، کرنش میکنن، بعد مثلا حسابی آرومش میکنن، میپزنش، مثلا دیدین میگن طرفو بپزش که میخوام، که حالا یه درخواستی میخوان بکنن. نینمنا بانویی که فرمان روا را زاد، که شاه را زاد، اکنون تولید مثل انسان را به راه انداخت. چرا؟ برای اینکه درخواست خدایان آنونا چی بود از انلیل؟ این بود که خدایان آنونا، خدایان ناظر، خدایان طبقه ثروتمند اومدن پیش انلیل و درخواست دارن که مردمان سرسیاه به ما بده، مردم قشر در واقع عادی به ما بده. دیگه حالا بقیه‌شو اسکیپ میکنم، یه تیکه این لوحه رو با عزتون میخوام برم سراغ داستان بعدی که اون خیلی جذابه و عجیب غریبه دیگه، عجیب غریبه واقعا. یکی از حیرت انگیزترین الواحی بود که در مورد ظاهرش اینه که در مورد اسطوره آفرینش انسان داره صحبت میکنه، که این در واقع این روایت که هم مشهورتره و هم شباهت زیادتری به تورات و قرآن داره، که مربوط به خدای انکی، یعنی خدای خرد و آبه. منبعش هم کجاست؟ لوح انکی و نین ماه. و اصلا خیلی اینجا اون اصلا داستان چیز دیگه، داستان اسطوره آفرینش از گل، اینجا ببینیم چه جوری شکل میگیره. مقدمه نمیگم دیگه، مستقیم لوح رو شروع میکنم خوندن، این لوح دومی رو. در روزگارانی که آسمان و زمین آفریده شدند، در شبهایی که آسمان و زمین آفریده شدند، در آن در سالهایی که سرنوشت‌ها تعیین گشتند، آنگاه که خدایان آنونا زاده شدند، آنگاه که ایزدبانوان به همسری گرفته شدند، آنگاه که ایزدبانوان در آسمان و زمین پراکنده گشتند، آنگاه که ایزدبانوان باردار شدند و زادند، آنگاه که خدایان ناچار بودند غذای خود را برای خوراکشان فراهم کنند، خدایان ارشد بر کار نظارت می کردند، در حالی که خدایان کوچکتر بار رنج و زحمت را بر دوش می کشیدند. طبقه بندی رو می بینید دیگه. خدایان اینجا هنوز اسم ایگیگی رو بهشون ندادن، ولی آنوناها در واقع خدایان ناظر که چند بار راجبشون صحبت کردیم، خدایان طبقه پولدارن و داره میگه که در این زمان خدایان فرودست مجبور بودن که غذای اون خدایان بالا دست رو تأمین کنن و اینا. خدایان، اینجا طبعا ایگیگی ها منظوره، خدایان به کندن کانال ها و انباشتن لای و لجن در هارالی مشغول بودند. خدایان در حال لای روبی گل لب به شکوه از این زندگی گشودند. دیگه گفتن خدایا بسمونه دیگه. خب اینجا اولین داستان خیلی جالبه که اولین تفاوت اصلی در جهان بینی و در واقع در انسان شناسی این ادبیات سومری و اسطوره سومری خودشو نشون میده با مثلا ادیان بعدی یا اسطوره‌های بعدی. اینجا انسان اومده، در واقع نیومده برای خلافت که خلیفه خدا رو زمین باشه، عملا اومده حمالی، یعنی اومده جای خدایان حمال و کار یدی و اینا رو میگیره. و نکته چیه؟ نکته جامعه شناسی که از اون دوره داره به ما میده اینه که همون موقع هم ما داریم میبینیم که کار لایروبی رودخونه ها و نمیدونم اینا همه کار پستی هن
و حالا در ادامه باز دوباره توضیح رو میگم خدمتتون. پس اینجا تا اینجا داستان اینه که یه جهانی خلق شد، خدایان بالادستی غذا و اینا میخواستن، خدایان پایین دستی اینا داشتن برای اونا کار میکردن که خدایان پرولتاریا لایروبی میکردن، نمیدونم بار میبردن، غذا درست میکردن، خدمت میکردن این داستان، تا جایی که یهو شاکی میشن و اعتصاب میکنن. در آن زمان آن صاحب خرد بزرگ، آفریننده تمام خدایان ارشد، انکی بر بسترش خفته بود و از خواب بر نمیخواست. در ژرفای انگور، یعنی آبهای زیرزمینی، در آبهای روان، آنجا که درونش را هیچ خدای دیگری نمیشناسد. یه جایی که خودش اصلا یه اتاق فکره. خدایان گریان گفتند اوست مسبب این ناله ها. تازه اعتراض به خدای اصلی میکنن. نامو مادر نخستین، او که خدایان ارشد را زاده بود، اشکهای خدایان را نزد آن خفته برد، نزد او که از بسترش بر نمیخواست، نزد پسرش. آیا به راستی آنجا خفته ای و بیدار نیستی؟ خدایان آفریدگان تو در حال در هم شکستن، حالا احتمالاً مثلا دروازه ها هستند. پسرم از بسترت برخیز، لطفاً مهارت برخاسته از خردت را به کار گیر و جانشینی برای خدایان بیافرین تا آنان از رنج و زحمت رها شوند. اول از همه این که کلاً این تصویره که صبح مامان آدم میاد صداش میزنه رو اینجا هم میبینید دیگه، مثلا به خصوص اینکه بلند شو یه فکری بکن دیگه، حالا مثلا تبدیل شد به این که خب بلند شو مثلا ظهر شد دیگه، کم کم حمالی هم گیرت نمیاد اینجوری بخوای زندگی بکنی. اونجا هم مامانه اومده بچه رو، حتی اگر خدا هم باشی باز مامانت میاد صدات میزنه میگه بلند شو برو یه حرکتی بزن، اینجوری زندگی فایده نداره، بلند شو برو یه کاری بکن. و اون کار چیست؟ اینه که اینجا خیلی جالبه، این جانشینیه در واقع. پس اون خلافتی که عملاً بر انسان سوار میشه، اینجا داریم میبینیم چه جوری داره خودشو نشون میده که در واقع تو این ادبیات داستانش اینه که خدایان پایین دست اعتصاب کردن، کار نمیکنن، میگه بلند شه جانشینی، نمیگم برو مشکلشون رو حل کن، مثلا چه میدونم برو حقوقشون رو زیاد کن، نمیدونم اینا، نه، میگه اصلا برو کلا یه طبقه دیگه به وجود بیار که اون طبقه به جای اینا کار بکنه. این خیلی فکر بامزه‌ای، یعنی خیلی میگم جامعه شناسی مدرن مارکسیسم توشه، اینجا میبینیمش. با سخن مادرش نامو انکی از بستر برخاست. در هالانکوگ اتاق تفکرش از شدت آزردگی بر ران خود کوفت، بلند شد اعصابش خورد، زد رو پای خودش و اینا. آن دانا و هوشمند، آن دورندیش، آن نمیدونم دارنده مهارت ها احتمالاً، طراح نقشه همه چیز، الهگان زایش را به زندگی فراخواند. گفت بلند شید زندگیتون رو شروع کنید، الهگان زایش به خدشن، میخوایم بزاییم. انکی دستش را بر فراز آنان دراز کرد و توجهش را به دیشان معطوف ساخت و پس از آنکه انکی آنکه پس از آنکه انکی آنکه آخه پس از آنکه انکی آنکه طراح نقشه ها به تنهایی است در کار اندیشید، به مادرش نامو گفت مادرم، آن موجودی که طرحش را ریختی به راستی پدیدار خواهد شد. بار حمل سبدهای خاک را بر دوش او بگذار. و به به، این از این تیکه‌ای که اینجا، اینی که یه چیزی همیشه رو دوش انسانه و انسان انگاری که یک باری رو داره، بار هستی رو داره تحمل میکنه، رو شما ببینید که اساساً چجوری داره این رنج و درد طبقه فقیر و بدبخت بیچاره و نمیدونم اینا رو، عین همون کاری که بعدن هم در جای مختلف دارن میکنن، اینجا داریم میبینیم که داره از این زمانها داره اینجوری به ماجرا فکر میشه. یعنی بدبخت بیچارگی ملتی که خدمتکارن، طبقه فقیرن، اولا که اصلا اختلاف طبقاتی میبینیم وجود داره، یعنی این اصلا اختلاف طبقاتی چیزی ریشش حداقل 4000 سالش که هست، این یه داستان. دو اینکه حالا برای اینکه این دهن این طبقه بدبخت بیچاره‌ها بسته بشه و کارشونو بکنن و صداشون در نیاد و اعتراض نکنن و نشورن، اینا رو باید بهشون بگیم نه خیر، شما جایگزین خدایانید، دارید کار خدایان رو میکنید، خدا پیش شماست، خدایان با شما هستند و فلان و این داستانا.
و اون چیزی که شما دارین به دوش میکشین، یکم بیایم جلوتر، یکم که نه خیلی بیایم جلوتر، من رو یاد این بیت حافظ انداخت که آسمان بار امانت نتوانست کشید، قرعه کار به نام من دیوانه زدن. و این در واقع اون باری که افتاده رو دوش انسان رو در واقع این یکی از کارکردهای، حالا اون یه خورده تئوری توطئه‌ای شاید نگاه کردم بهش، اینجا مثبتش هم میخوام بگم دیگه، این همون داستان پروجکشنیه که داره اتفاق میفته که میگه آقا تو از رو دوشت، اینی که رو دوشته به خاطر خودت نیست، به خاطر نمیدونم نفهمی خودت نیست، یا به خاطر نمیدونم این خواست خدایانه و تو داری کار خدایان رو میکنی و داری یه کار با ارزشی میکنی و فلان و این داستانا. برای همین اساساً این چیز میشه دیگه، یا انگاری که داره یه معنویتی به اون طبقه اضافه میکنه که حالا اونقدر افسرده نباشه، اونقدر دلگیر و دلخور نباشه از وضعیتی که برای خودش میبینه و متصور میشه و اینا. بار حمل سبدهای خاک را بر دوش او بگذار، تو باید گل را از بالای آبزو ورز دهی. اینجا دقیقا داره بهش میگه که گلو الان برو گل، بعد بری ورز بیاری گل ها رو از کجا؟ از جای خوب، از بالای آبزو، اقیانوس آب شیرین، که توی اسطوره آفرینش بابلی خیلی باش کار داریم، اونجا خیلی نقش پررنگ مهمی داره. الهگان زایش تکه های گل را جدا خواهند کرد و تو آن شکل را پدید خواهی آورد. بگذار نین ماه دستیار تو باشد و بگذار نینی ما، شوزیانا، نین مادا، نین باراگ، نین موگ و نینگونا در هنگامی که تو میزایی در کنارت بایستند. یه تیم میفرسته میگه برید شروع کنید آدما رو بزایید. مادرم، پس از آن که سرنوشت او را تعیین کردی، بگذار نین ماه بار حمل سبدها را بر دوش او نهد. سرنوشتش رو تعیین کردی یعنی به وجودش آوردی دیگه، یعنی اسمش و سرنوشتش، یعنی همه با هم در یک لحظه به وجود اومده و اینها. داره راهکار میده، میگه به مادرش، میگه خب این چاره‌ای که من فکر کردم اینه که یه طبقه جدیدی باید به وجود بیاد. میگم نمیره حقوق اونا رو اضافه بکنه و کلا یه طبقه جدیدی به وجود میاره که جانشین خدایان بشه، که اون خدایان هم برن یه خورده طبقه بالاتر. اینجا یه سری سطراش افتاده و احتمالاً داره، متاسفانه خیلی بخش جذابیش هم بود که احتمالاً حدس میزنن که اینجا توصیف خلق نخستین انسانها رو داره میکنه و اینا. ولی این نقشه که به وجود میاد و این به عنوان یه در واقع طرح کار که در میاد، اون چی میگن اکشن پلن ماجرا در میاد، به این مناسبت حالا جشن میگیرن. اینجا هم یکی از جذابترین بخشاییه که تو این الواح واقعا من تا الان بهش برخوردم. اینقدر باحاله. حالا ببینیم چیکار میکنه این لامصب، هر کی هست که اینا رو جمع و جور کرده. میرن جشن میگیرن، سور و سات میچینن. انکی شادی را به دلهایشان آورد. او ضیافتی برای مادرش نامو و برای نین ماه برپا کرد. تمام الهگان زایش والاگوهر، از نمیدونم مثلا احتمالاً آب نی لطیف، منظورش مثلا شراب دیگه، آبجو، ببخشید آبجو و نان دیگه، آبجو نوشیدنی مقدس اصلی اون دور است که از نی و نی شکر گرفتن احتمالاً اینا. آن انلیل و سرور نودیمود که لقب انکیه، بزغاله های مقدس کباب کردند. هر کاری خدایان میکنن یه مقدس هم میزدن تنگش که همون کاری که آدما میکنن فقط یه مقدس بوده. مثلا اون کباب مقدس میخورد، ما کباب غیر مقدس داریم میخوریم. تمام خدایان ارشد او را ستودند. ای سرور دارای فهم وسیع، کیست که همچون تو دانا باشد؟ انکی ای سرور بزرگ، چه کسی میتواند با کارهای تو برابری کند؟ تو همچون پدری تنی، کسی هستی که صاحب مه، یعنی قدرت‌های الهی، برای تعیین سرنوشت هایی. در حقیقت تو خود مه هستی. این مه اون چیزی شبیه میه دیگه، مه که منظور مه چیز نیست. حالا اینجا خیلی بامزه است. میبینید عین اصلا پردازش هالیوودی دیگه،
یه مهمونی رو توصیف کرده، ازدحام، همهمه تو لانگ شات. حالا میره یه تیکه از مثلا زوم میکنه، یه تیکه از مثلا مهمونی رو 2 نفر که دارن حرف میزنن یا مثلا چه می‌دونم کاری میکنه خلوت کردن و اینا، یا یهو میره اون سمتی و یه زوم میکنه روی 2 نفر. روی کی؟ انکی و نین ماه. نین ماه همونی که خود انکی فرستاده بود پیش مادره که کمک کنه با اینا. انکی و نین ماه آبجو نوشیدند. دلهایشان سرمست شد و آنگاه نین ماه به انکی گفت پیکر آدمی میتواند خوب باشد یا بد، و این که من سرنوشتی خوب یا بد بسازم بسته به اراده من است. این ادعایی که میکنه دیگه بعد پیک مثلا 5 دیگه میگه من. انکی به نین ماه پاسخ داد من هر سرنوشتی را که تو تصمیم بگیری، چه خوب و چه بد، متعادل خواهم کرد. اینجا فوق‌العاده است. اینجا یکی از عجیب غریب ترین جاهاییه که واقعا میشه متصور شد که داره راجع به طبقات اجتماعی و ببین چه جوری داره فکر میکنه به، حالا نگم، ولی فحوای دیالوگ چی بود؟ اون میگفت ببین آدم‌ها با سرنوشت‌هایی به وجود میان که میتونه خوب باشه میتونه بد باشه، و در نظر نین ماه سرنوشت خوب و بد وجود داره. انگاری که مثلا بازتاب نظر جامعه است دیگه. نظر جامعه چیه؟ میگه آدم‌ها با سرنوشت خودشون به دنیا میان و این سرنوشت میتونه خوب باشه میتونه بد باشه. ولی انکی که خب اصلا خدای خردورزی و اینهاست میگه نه، تو اصلا اونو ولش کن، تو شروع کن ساختن و من هر چی تو تصمیم بگیری من متعادلش میکنم. حالا بریم جلوتر ببینیم چی کار میکنن این دوتا. نین ماه گل را از بالای آبزو در دست گرفت. حالا چرا گل؟ طبعا وقتی که اینا قرار بسازن میرن سراغ گل، برای اینکه معابد و خونه ها و استبل و همه چی، ابزارا، کوزه ها، نمیدونم هر چی که دارن بخش عمده ایش از گل ساخته شده. در نتیجه انسان هم خب وقتی قرار ساخته بشه پس از گل باید ساخته بشه دیگه. و نکتهش اینه که قبل از اون انسانی که داره حالا اینو اینجا اسپویل نکنم. نین ماه گل را از بالای آبزو در دست گرفت و آن را نخست مردی و از آن نخست مردی را ساخت که نمی توانست دستان ضعیف و کشیده‌اش را خم کند. یه نقصی داشت و بعد خیلی بامزه است دیگه. خدای خرد این چیزه، یه صحنه‌ای احتمالاً یادتون بیاد یا بشناسید یا خودتون تجربه کردین. وقتی توی باشگاه بدنسازی مربی خصوصی میگیرین یا کلا استاد خصوصی میگیرین برای هر کاری، در واقع داستانش اینه که استاد میگه ببین تو شروع کن کار کردن، نگران نباش، تو این شروع کن مجسمه سازی، تو بساز، مثلا استاد هوا تو داره، یا مثلا اون مثلا حمایت میکنه وقتی داری وزنه میزنی خطااتو میگیره، نمیدونم، یا مثلا وزنه دست در بره اون هوا تو داره، یا مثلا یه جایی هست استاد مثلا دستتو میگیره راهنماییت میکنه، نقاشی داری میکشی مثلا یه جاییشو استاد کمکت میکنه، مثلا اگه خراب کردی بهت میگه چیکارش کنی و اینا. اینا در واقع این کار داره همون کارو میکنه. پس اولین آفریده‌ای که درست میشه بعد از حالا احتمالاً اون تیکه‌ای که توی بخش از دست رفته بود که اونجا امتحانی برای اینکه ببینن به عنوان MVP یا محصول اولیه ببینن این انسان از گل درست میشه یا نه، که بعدش میرن جشن میگیرن، این میشه اولین. بعد از این آبجوخوریه میرن سراغ ساخت و ساز که اولین کسی که میسازن همین یه مردیه که دستاشو نمیتونه تکون بده، دستای ضعیف و کشیدش رو. و این حالا انکی چیکار میکنه؟ انکی به مردی که نمیتوانست دستان ضعیف و کشیدش را خم کند نگریست و سرنوشت او را چنین تعیین کرد: او را به عنوان خدمتگزار شاه گماشت. اینجا اون بخش فوق‌العاده شروع میشه. نواقصی که توی آفرینش نین ماه داره به وجود میاد رو
انکی برطرف میکنه، توجیه میکنه و نقشی رو برای اون در جامعه پیدا میکنه. اول از اون یه نکته اولیه این که اگر خدایان خردمندن، اگر خدایان کاملن، نمیدونم کار اشتباه نمیکنن، پس این اول از همه انگاری که اعتراضی بوده به این که پس این همه معلولیت و پس این همه ناتوانی و بی‌نظمی و اشتباهات و نمیدونم اینا از کجا سر در میاره. و اینجا داره توجیه میکنه، میگه که بابا اینا مست بودن موقع آفرینش، برای همین یه خورده ای به قول گفتنی شلس باسی در آوردن، مثلا آدم و ناقص شدن، نمیدونم چیز شده و اینا، این مشکلات به وجود اومده، اتفاقی بوده، مست بوده، دستش خورده و اینا. ولی خب باز حالا اینا انکی اونجا هستش که بخواد بیاد درست راستش بکنه دیگه. پس اینجا هم میبینین دست ضعیف، درست خم و راست نمیشه دستش، میفرستتش میگه تو برو خدمتکار شاه بشو. چرا؟ برای اینکه اونجا کاریه که خیلی به زور بازو و اینا نیاز نداره، مثلا نمیفرستتش بره ساختمون سازی مثلا. دوم، او کسی را ساخت که نور را برمیگرداند. و این چه تعبیر باحالی از نابینایی، و این نشون دهنده اینه که اصلا سازوکار دیدن رو انگار میدونن اینا، انگاری که میدونن اگر بخوام ببینم باید نور به چشمانم برسه و ببینه نور، چشمان من نور رو ببینه، و اگر نور رو برگردونه یعنی که چیزی وارد چشم من نمیشه. پس برای نابینا بودن اینکه نور باید برگرده، نور برگرده یعنی دیگه چیزی دیده نمیشه. خیلی جالبه که اونجا اینو این شکلی میدیدن. دوم، او کسی را ساخت که نور را بر میگرداند، مردی با چشمان همیشه باز. حالت چشماش هم توصیف میکنه. انکی به او نگریست و سرنوشتش را چنین تعیین کرد که هنرهای موسیقی را به او بخشید و او را به عنوان رئیس احتمالاً طرب در حضور شاه گماشت. بگردید و در تاریخ ببینید که ما چقدر چیز داریم، چقدر موزیسین درباری نابینا داریم، چقدر شاعر نابینا داریم و این موتیف چقدر تکرار میشه. و این داره انگاری که یه ترند اجتماعیه که آدم‌هایی که انگار میدونی مثلا یه ویژگی یه انسان‌هایی که نابینا هستن اینه که بیان مثلا با موسیقی سر و کار بهتری پیدا میکنن و اینها خیلی موزیسین های خوب و درباری میشن و خیلی به حضور شاه راه پیدا میکنن اینا. و ببینید چقدر بامزه است، چقدر داره این طبقات اجتماعی مختلف رو میسازه، در این حال داره برای افراد که یک معلولیتی دارن داره جا پیدا میکنه و معلولیت هم چجوری آورده تو داستان. سوم، او کسی را ساخت که هر دو پایش شکسته بود، کسی با پاهای فلج. انکی به او نگریست و او را برای کار طلا و نقره و اینها احتمالاً گماشته دیگه. و یه نسخه دیگری از این لوح هم هست که میگه او سومی را ساخت که به صورت احمق یا دیوانه زاده شد. انکی او را خدمتگزار شاه کرد. ملیجکش میکنه تو اون داستان اون آدمه رو. ولی اینجا یه نفری به دنیا میاد، به وجود میاد که باش فلجه، پاهای قوی نداره و شکسته و فلجه. در نتیجه باید این بره کاری رو انجام بده که نیاز به راه رفتن زیاد یا قوت پا نداشته باشه. طلاکاری و نقره کاری پیشنهاد میده به این آدم. چهارم، او کسی را ساخت که نمیتوانست ادرارش را نگه دارد. انکی به او نگریست و او را در آب افسون شده شستشو داد و دیو نامتار را از بدنش بیرون راند. این دیو نامتار در واقع نه اینکه دقیق معادل اسرائیل باشه، ولی یه در واقع از خدایگان سیاه جهان زیرینه که دقیقا اسمش تشکیل شده از نامی که همین الان خودمون به جای اسم هم میگیم نام، این همونه. نام یعنی سرنوشت توی زبان سومری و نامتار یعنی برنده یا برنده یا گیرنده سرنوشت، یعنی کسی که میاد سرنوشت ازت میگیره دیگه و مریضی بهت میده و سرنوشت ازت میگیره. دقیقاً معادل اسرائیل نیست ولی خب شباهت هایی داره. پنجم، او زنی را ساخت که نمیتوانست بزاید.
انکی به زن نازا نگریست و سرنوشتش را تعیین کرد. او را متعلق به سرای ملکه، یعنی ندیمه و بافنده و اینها قرار داد. و ببینید چقدر جالبه دیگه. و این اون چیزیه که بعدتر انگاری که این طبقات اجتماعی که بعداً تبدیل به شغل میشن، به ضرورتی این افراد رفتن توی شغل‌های وارد شدن. و این مثلا در واقع کاهنه هایی که بعداً از ازدواج و بچه دار شدن منع میشن، انگار یه قضیه‌ای براشون وارو شده. یعنی اینا چون نازا بودن میرفتن به خدمت معبد و اینها، و در واقع اول میرفتن به خدمت پادشاه، به پادشاه خدمت میکردن که از اون طرف یه، حالا میشه شاید یه خورده اینجوری هم تعبیرش کرد که در واقع این زنان نازا خیلی مورد از طرف ملکه و حالا همسر پادشاه خیلی مورد چیزی نبودن دیگه، یعنی مورد این چی میگن محل ترسی نبودن، برای اینکه حالا پادشاه از اینا بچه دار نمیشه قاعدتاً و بچه خودشون حتما ولیعهد میشه و اینها. یه جوری در واقع یه اصطلاحی داره توی زیست شناسی تکاملی بهش میگن گارد میت گارد، یه همچین چیزی که مراقبت از، که اصلا توی حیوانات هم هست و خیلی ریشه‌ای در انسان هم هست، همین که بعداً میاد انواع مثلا داستان غیرت و فلان و اینا ادامه اون ماجراست. به لحاظ زیستی وقتی بخوایم توضیحش بدیم توی گونه انسانی، اینجا داریم میبینیم که زن نازا برای اینکه بره به پادشاه خدمت بکنه دیگه، حالا هر خدمتی بکنه، برای تاج و تخت ولیعهد ملکه خیلی خطری به وجود نمیاره. که بعد این خدایگانه، این تقدسی که پیدا میکنه و از اون حالت درباری و دین و اینایی که با هم داره پارالل میاد جلو و یه جایی از هم جدا میشه، یه خروجی میخوره. این کاهنه ها میخوان برن توی معابد حالا خدمت بکنن دیگه. این قانونه که اول به یه ضرورتی اینا می اومدن تو این شغل وارد می شدن، که اصلا نازاها می اومدن اینجا. حالا اگر کسی، داستان این میشه که اگر کسی میخواد بیاد اینجا حق ازدواج کردن نداره. یه میشه گفت این مثلا ادامه اونه. بعدیش هم بامزه است. ششم، او کسی را ساخت که بر بدنش نه آلت مردانه داشت و نه زنانه. انکی به او نگریست و نامش را خواجه نیپور نهاد و سرنوشتش را چنین تعیین کرد که در پیشگاه شاه باشد. این هم دوباره یه آدم خواجه‌ای و این خواجه حرمسرا و اینها، و میبینیم که اصلا ریشهش رو میتونیم اینجا هم ببینیم دیگه، اساساً چه اتفاقی داره میفته. و بعد نین ماه گل جدا شده را از دستش بر زمین انداخت و سکوتی سنگین حکم فرما شد. سرور بزرگ انکی به نین ماه گفت، و خسته میشه دیگه، انگار مثلا دیگه چیز نمیکنه. و اینجا جالبه، سرور بزرگ انکی تا اینجا داستان حواستون هست دیگه، هی نین ماه داره میسازه، خطاهایی که به خاطر مسی آبجو و اینا به وجود میاد باعث میشه که آدما ناقص به دنیا بیان، و این شلسبازی که به خاطر مسی داره در میاره، هی انکی داره جبرانش میکنه با خرد. حالا یه جا دیگه خسته میشه، نین ماه گل جدا شده را از دستش بر زمین انداخت و سکوتی سنگین حکم فرما شد. سرور بزرگ انکی به نین ماه گفت، من سرنوشت مخلوقات تو را تعیین کردم و نان روزانهشان را دادم. بیا، حال من کسی را برای تو خواهم ساخت و تو باید سرنوشت نوزاد را تعیین کنی. انکی شکلی ابداع کرد با سر چیچی و دهانی در میانش و به نین ماه گفت، تخمه جهیده را در زهدان زنی بریز و زن تخمه زهدانش را خواهد زایید. نین ماه برای نوزاد ایستاد و زن زایید. و حالا اسم این موجود امول هست. این امول موجودی بسیار ناتوان، معنی کلمش. سرش رنجور بود، جای نمیدونم چیش رنجور بود، چشمانش رنجور بود، گردنش رنجور بود، به سختی نفس میکشید، دنده هایش لرزان بود، ریه هایش رنجور بود، قلبش رنجور بود، روده هایش رنجور بود، با دست و سر آویزانش نمیتوانست نان در دهان بگذارد، ستون فقرات و سرش جابجا شده بود، لگن ضعیف و پاهای لرزانش نمیتوانستند او را بر زمین حمل کنند. یه بنجامین باتن درست میگم فامیلشو؟
یادم نیست فامیلش دقیقا، ولی داستان اینه یه پیری و یه چیز فرتوت دم مرگ مریضی رو زاییده درست کرده انکی. حالا میگه اوکی اگه تو میتونی حالا برای این یه چاره‌ای پیدا بکن دیگه. اینجا یه کوچولو از این نظر باز یه خورده جامعه شناسی میتونیم چکشش بزنیم که داره تفکر زاینده اصلی که مال زنه و دیدیم که تا الان تمام الهه های زایش، الهه آفرینش، اون کسی که میاد اصلا پیام خدایان رو، خدایان در واقع ایگیگی رو میشنوه و میاد و انکی رو از خواب بیدار میکنه، میگه بلند شو یه کاری بکن، مادره و بعد الهه ها همه الهه های زنن، آفرینش با اونهاست و کم کم خطا به وجود داره میاد، خطایی به وجود میاد و این تصویر این که مثلا اوکی میگم یه خورده حالا این زمان هاست که کم کم جامعه داره از اون تفکر زنانه مادر تبار جدا میشه، داره میره به سمت پدر سالاری، مرد سالاری. این چیزهایی که داره مثلا بعدن میاد که مثلا زن که نباید مشروب بخوره یا مثلا زن که نباید فلان کار بکنه، اینجاها داریم میبینیم که مثلا اگر این مثلا نین ماه این گندایی که زده توی آفرینشش به خاطر که آبجو خورده بود پس زن نباید آبجو بخوره مثلا. اینا چیزها تفسیرهای منه ولی خب خیلی تو این الواح، حالا یه اپیزود جداگونه رو دارم هی همینجوری اینجوری که الواحی رو میخونم و هی باش سر و کار دارم، هی دارم اونجا محتوا جمع میکنم، یه محتوای خیلی به نظر خودم بامزه‌ای در میاد و جذابی در میاد از اینکه از دل الواح میتونیم ببینیم که کی و چجوری جوامع دارن به سمت مرد سالاری میرن، که یکیش اینجاست. یعنی اینجا داره این همه معلولیت و فلان اینا رو نسبت میده به مثلا آبجو خوردن یکی از الهگان آفرینش و اینها. و بعد اینجا داره میگه که اوکی ببین یه کلی میندازن انگار با هم دیگه. انکی بهش میگه که تو هر چی آفریدی و گند زدی من یه فکر اساسی براش کردم، حالا من یکی میآفرینم و گند میزنم تو زندگی یارو، تو بیا ببین میتونی درستش بکنی. و اینجا داره اون خرد، مثلا داره اون خردی که بعدن مثلا منسوب میشه به تفکر مرد سالار و فلان و اینا، اینجا داره میبینیم کم کم داره جوونه میزنه، ولی همچنان زنان خب نقش خیلی فعالی دارن. خلاصه اینجوری اینجا آخرشم بخونم. انکی به نین ماه گفت برای مخلوقات تو من سرنوشتی تعیین کردم، نان روزانهشان را دادم، اکنون تو باید برای مخلوق من سرنوشتی تعیین کنی و نان روزانهش را بدهی. نین ماه به امول نگریست و رو به سوی او کرد. به امول نزدیک شد و از او سوالاتی پرسید، اما او نمیتوانست سخن بگوید. به او نان تعارف کرد تا بخورد، اما او نمیتوانست دستش را برای آن دراز کند. ایستاده نمیتوانست بنشیند، نمیتوانست دراز بکشد، نمیتوانست خانه ای حالا برای خود فراهم کند، نمیتوانست نان بخورد. نین ماه به انکی پاسخ داد: مردی که تو ساخته ای نه زنده است و نه مرده، او نمیتواند خود را نگه دارد. انکی به نین ماه پاسخ داد: من برای نخستین مرد با دستان ضعیف سرنوشتی تعیین کردم، به او نان دادم. من برای مرد کور سرنوشتی تعیین کردم، به او نان دادم. انکی لیست تمام ناتوانهایی را که نین ماه ساخته بود و او برایش اینا تکرار میکنه دیگه. حالا اینجا تو متن انگلیسیش هم یهو این وسط تصمیم گرفته بود که خلاصه کنه و بعد میاد اینجا و احتمالاً دیگه حالا بازی تیکه‌ای از متن رو نداریم و نین ماه، دیالوگ نین ماه داره ادامه دار میشه که داره آه و ناله میکنه، شکایت میکنه و اینا که شهر من ویران شد، خانه من نابود شد، فرزندم به اسارت رفت، من فراری هستم که مجبور شدم این کور را ترک بکنم، حتی من خودم نتوانستم از دست تو بگریزم. انکی در نهایت پاسخ میده که حالا چه کسی میتواند کلماتی را که از دهان تو خارج شد تغییر دهد؟ امول را از دامنت بردار. نین ماه بادا که کار تو فلان باشد، مردی که من شکل دادم فلان بگذار دعا کند. امروز بادا که نرینگی من ستوده شود، بادا که خرد تو تایید گردد. یعنی داره در واقع یه خورده کری هم میخونه و نین ماه نتوانست با انکی سرور بزرگ رقابت کند. پدر انکی، ستایش تو شیرین است. و این یکی از عجیبترین روایت ها بود. روایت دیگری از تکاملی
که در یکی دیگه از الواح داریم، قبلا راجبش صحبت کردم توی پیدایش موجودات زنده، اون جایی که داریم راجب پیدایش حیوانات و گیاهان صحبت میکنیم. فقط اینجا هم آوردمش که یه کوچولو فقط بهش اشاره بکنم، دیگه کاری باش خیلی نداریم و اینجا دیگه آخر بحثه، که در واقع تکاملی داره نگاه میکنه. روزگاری رو داره متصور میشه در کجا توی لوح مناظره گوسفند و غلات بود که توی 2 تا اپیزود قبلی توی پیدایش موجودات مفصل تر راجبش صحبت کردم و تیکای بیشتری رو ازش خوندم. ولی اونجا داره یک زمانی رو متصور میشه که میگه مردمان آن روزگاران نان خوردن را نمیدانستند، لباس پوشیدن را نمیدانستند، با اندامهای برهنه در سرزمین میگشتند، همچون گوسفندان با دهانشان علف میخوردند و آب را از گودالها می نوشیدند. و اینجا داره نشون میده که انگاری که یهو خلق و سائه نبوده، در مسیر تکامل اومده و اون یکی از متمدن شدن و متمدن شدن رو یکی از مراحل چیز میدونه، انسان شدن و تبدیل به امروزی شدن و متمدن شدن میدونه. امیدوارم که شما هم مثل من کیف کرده باشین. خود من که خیلی برام جذاب بود، انگاری که یه دوربین دستم گرفتم و دارم در 4000 سال پیش میگردم واقعا و ترند ها رو میخونم و انگار مثلا وصل شدم به اینستاگرام اون دوره که چه چیزهایی بود تو اون جامعه و این داستانا. خیلی برای خودم جذاب بود. امیدوارم برای شما هم جذاب بوده باشه. دمتون گرم. تا اپیزود بعدی در تماسیم.